امشب در 24 واشنگتن به دنبال افزایش فشار بر نتانیاهو با تعیین ضرب الاجل برای پایان مذاکرات آتش‌بس. آمریکا میگه همراه با قطر و مصر پیشنهادی غیر قابل مذاکره به حماس و اسرائیل ارائه میکنه. گزارش اسوسییتد پرس از دقت پایین موشک‌های ایرانی. کارشناسان نظامی میگن نتایج حمله موشکی 25 فروردین به اسرائیل بیانگر توانایی محدود تهرانه. زمینه‌سازی در ایران برای افزایش قیمت‌ها به اسم جراحی اقتصادی. مسعود پزشکیان میگه بی تقصیره چون دولت او وارث مشکلات موجوده. احضار سفیر استرالیا توسط وزارت خارجه ایران بعد از یک پست اینستاگرامی. بعضی مقامات جمهوری اسلامی میگن سفارت استرالیا به دنبال ترویج رفتارهای هنجار شکنان است. و واژگونی قایق حامل مهاجران هنگام عبور از کانال مانش. مقامات فرانسوی میگن دست کم 12 مهاجر جانشون رو از دست دادن. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. فشارهای داخلی در اسرائیل همزمان با تلاش دولت‌های خارجی بر بنیامین نتانیاهو برای یافتن راه حلی برای دستیابی به آتش‌بس و آزادی گروگان‌ها به اوج رسیده. گروه حماس هم هشدار داده تلاش‌های نظامی برای آزادی گروگان‌ها به کشته شدن بیشتر اونها منجر میشه. در همین حال جو بایدن ساعتی پیش گفت که در واشنگتن به همراه مصر و قطر در میانه مذاکراتی که میتونه تا 2 هفته دیگه منجر به دستیابی به توافقی برای آتش‌بس بشه. همزمان دارید تصاویر زنده را از تظاهرات در تل‌آویو می‌بینید. خبرنگاران ما از سمیرا قرایی از وزارت خارجه و بابک اسحاقی از تل‌آویو با ماست. با بابک شروع می‌کنم. همچنان خیابان‌های شهرهای مختلف اسرائیل شاهد تظاهرات گسترده است. بابک. فرداد، فشارها بر روی نتانیاهو، شخص نتانیاهو و دولت او همچنان از داخل و خارج ادامه داره. همانطوری که در تصاویر دیدیم تظاهراتی که در تل‌آویو برای 3مین روز هست که برگزار میشه بر علیه دولت آقای نتانیاهو و بر علیه مواضع آقای نتانیاهو برای ماندن در فیلادلفی همچنان ادامه داره و امروز میبینیم که تظاهرات به خشونت هم کشیده شده، خشونتی که پیش از این هم بوده، اما این بار پلیس اسرائیل سخت‌تر با تظاهر کنندگان رفتار میکنه. اونها تلاش کردن که بسیاری از خیابون‌های اصلی تل‌آویو، قلب تل‌آویو را ببندن. پلیس از اونها جلوگیری کرد. پلیس با ماشین‌های آپاش و همچنین با اسب سواران پلیس در اونجا حضور پیدا کرد و تلاش کرد که جلوی تظاهر کنندگانی که بنگویر را و همچنین خود آقای نتانیاهو را مورد خطاب قرار میدادن و میگفتن که جان گروگانها در دست اونها هستش را گرفتن. در کنار اون در داخل دولت اسرائیل هم اختلافات بین وزیر دفاع و آقای نتانیاهو همچنان ادامه داره. امروز پس از سخنرانی نتانیاهو دیشب که گفته بود که فیلادلفی یک مسئله استراتژیک و حیاتی هست، امروز همکاران و شریکان قبلی او در کابینه جنگ یعنی گانس و همچنین آیزنکوت که هر دو رؤسای ستاد ارتش بودند، پیش از این جلوی تلویزیون اومدن و پاسخ نتانیاهو را دادن. گانس گفت با آنکه من هم میگویم که فیلادلفی مسئله مهمی هستش، اما میتونیم که از اونجا خارج بشیم و اگر لازم شد به اونجا برگردیم. برخلاف آنچه نتانیاهو میگوید برج‌های دیدبانی به گفته گانس نمیتونه آنچنان کمک بکنه و یک هدفی میتونه باشه برای شلیک به سوی اونها از داخل غزه و همچنین در رابطه با تونل ها. گانس میگوید که میتوان با تکنولوژی ها و همکاری های بین المللی در اونجا هم برای مسئله فائق اومد و او خواستار این شد که نتانیاهو اگر نمیتواند گروگان ها را آزاد کند، اگر نمیتواند توافق آتش بس را به سرانجام برساند، کلید را بگذارد و برود و انتخاباتی تازه را برگزار بکند. در کنار اون همانطوری که گفتی فشارها از خارج هم ادامه داره. در رابطه با
سلاح‌هایی که قرار بود به اسرائیل برسه از انگلستان. امروز خبری شنیدیم که تعلیق بخشی از تسلیحات را بریتانیا تصویب کرده، آنچه که دیوید لامی گفته و بنیامین نتانیاهو در پاسخ این تصمیم را شرم‌آور خواند و گفتش که این دقیقاً آن چیزی هستش که حماس می‌خواهد. سمیرا، بابک کوتاه اشاره کرد فشارهای بین‌المللی به خصوص از آمریکا داره بیشتر و بیشتر میشه. الان آمریکایی‌ها حرف از این دارن میزنن که یک پیشنهاد یکباره دارن به اسرائیل و حماس میدن که یا قبول بکنن یا رد. یک پیشنهادی که فرداد اسمش رو میگذارن پیشنهاد نهایی. با این همه امروز در اینجا در وزارت خارجه کنفرانس خبری بعد از بیش از 2 هفته برگزار شد و این که چرا اسم این پیشنهاد رو گذاشتند پیشنهاد نهایی یا فاینال، از آقای مت میلر سخنگوی وزارت خارجه در این رابطه پرسیدند که هیچ پاسخی نداد. رسانه ها از دیروز دارن از این صحبت میکنند که لحظه‌ای رو ایجاد کرده ایالات متحده در جریان این مذاکرات که لحظه یا قبول کن یا به کل رهاش کن هست. و آیا این به این معنی هست که ایالات متحده اگر در این 1-2 هفته جواب بله یا خیر دریافت نکنه از طرفین به کل مذاکرات رو میگذاره کنار یا نه؟ که آقای میلر میگه که در رابطه با مفروضات صحبت نمیکنه. این که ما فرض بگیریم جواب بله یا خیر رو دریافت نکنن بعد ایالات متحده چه خواهد کرد، راجع به این آقای میلر گفت که هیچ صحبتی نمیکنه. ابتدای کنفرانس خبری وزارت خارجه یک بیانیه رو آقای میلر خوند، بیانیه عاطفی احساساتی بود راجع به هرش گولدبرگ پالین، پسر جوان آمریکایی که روز یک شنبه صبح به وقت اسرائیل ما خبر کشته شدنش به دست حماس رو شنیدیم. پدر مادر هرش در اینجا ایالات متحده بسیار شناخته شده بودند، در همایش ملی دموکرات‌ها یک سخنرانی احساساتی کرده بودند، اینجا و آنجا در رسانه‌ها صحبت می‌کردند راجبش و آقای میلر ابتدای صحبتاش رو به او اختصاص داد و از این صحبت کرد که عدالت رو برقرار خواهند کرد و در این شرایط آقای میلر از اصرار آزاد کردن باقی گروگان‌ها گفته. فرداد بریم بخشی از صحبت‌های آقای میلر رو در این رابطه بشنویم. ده‌ها گروگان هنوز در غزه باقی ماندند و منتظر توافقی هستند که آنها را با خانه بازگردانند. زمان آن رسیده که این توافق نهایی شود. مردم اسرائیل دیگر نمی‌توانند بیشتر از این منتظر بمانند. مردم فلسطین هم که از پیامدهای وحشتناک این جنگ رنج می‌برند دیگر تاب انتظار ندارند. جهان هم دیگر نمی‌تواند صبر کند. در روزهای آینده آمریکا به تلاش با شرکای خود در منطقه برای رسیدن به یک توافق نهایی ادامه خواهد داد. در مذاکرات هفته گذشته ما در رفع موانع باقی مانده پیشرفت‌هایی داشتیم، اما برای نهایی کردن توافق هر دو طرف باید انعطاف پذیری نشان دهند. فرداد بر اساس اون چیزی که آقای بایدن میگه که دارند با مصر و قطر صحبت میکنند و با آقای نتانیاهو هیچ صحبتی نمیکنند و آقای میلر میگه که در این مذاکرات طرفی نیستن بلکه کارشون اینه که تأثیر بگذارن بر طرفای اصلی، فشار بیارن. به نظر میرسه در حال حاضر فشار اصلی رو ایالات متحده روی قطر، روی مصر و روی حماس گذاشته باشه بیشتر تا اسرائیل. ممنونم از دو شما. سمیرا قرایی در وزارت خارجه آمریکا و بابک اسحاقی از تل‌آویو. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از ویرجینیا با ماست. خانم برادوس، الان سوال میلیون دلاری اینه که خیلی خوب این طرح نهایی آمریکایی‌ها اونطور که ازش نام میبرن داره ارائه میشه، اگر طرفین قبول نکنن یا اما و اگر بیارن مرحله بعدی چه خواهد بود؟ طرفین اگه قبول نکنن یعنی شکست دولت بایدنی که داره دولتش به اتمام میرسه و اون لگسی که بایدن با خودش میبره ممکنه چیزی نباشه که بایدن انتظار داره و تمام فشارهایی که داره انجام میده برای اینکه حتما این دیگه آخرین پیشنهاد و آخرین پروپوزاله که به هم طرف فلسطینیا به حماس میده هم به طرف اسرائیلی میده و به نظر من دلیلی که الان میگم ما دیگه با نتانیاهو صحبت نمی‌کنیم ولی داریم با مصر و قطر صحبت می‌کنیم چون نتانیاهو از صحبت‌هایی که کرد و مواضعی که آشکارا یعنی مطمئناً سر اون مواضعی که هست باقی خواهد موند، این که از کریدور فیلادلفیا نمیکشه اسرائیل و اونجا میمونه. این مواضعیه که مطمئناً آمریکایی‌ها به این نتیجه رسیدن که نمیتونن قناعت یا برای نتانیاهو درست کنن یا نتانیاهو رو وادار کنن اسرائیل از این IDF از این منطقه بکشه بیرون. الان دارن رو فشار میارن رو مصر و قطر، فشاری که از روز اول به نظر من که بیشتر رو این کشورها بود
شاید ما الان امید بیشتری به این آتش بس داشتیم. کشوری که مثل مصر که اکثر میدونیم خب کمک‌های مادی که از 1978 داره آمریکا به مصر میکنه، مصری که الان هم با اینکه شرایط حقوق بشر خیلی تاریک در این کشور، ولی کمک‌هایی که آمریکا کرده و آخرین کمک‌هایی که اروپا کرده برای موضوعات حقوق بشری برای این کشور، یک کارتی در دست آمریکا هست که بتونه فشار رو مصر ایجاد کنه. یا در مورد قطر هم موضوع همینه، ولی آمریکا از این کارت استفاده نکرده و بیشتر فشار رو روی اسرائیل وارد کرده. و از یه طرف در مورد حماس صحبت می‌کنیم که الان تمام تصمیمات دست یک نفر، سینواری که میدونه با پایان چنین جنگ یا آتش بسی سینوار نمیتونه قدرت رو برگردونه یا در قدرت بمونه در غزه و تنها راهی هم که امیدی به سینوار خواهد داد این که یا کریدور فیلادلفیا به دست حماس و مصری‌ها بیفته و یا اینکه جنگ ادامه پیدا کنه تا اینکه فشارهای بین‌المللی و فشارهای آمریکا نتانیاهو رو یا فشارهای داخلی که داریم می‌بینیم نتانیاهو رو مجبور کنه که قبول کنه که این هم احتمالش خیلی پایینه. برای همین هم هست من فعلا آینده روشنی در اینکه به آتش بسی برسیم وجود نداره. نتانیاهو هم این رو میدونه و باید با ادامه جنگ به نظر من به این فکر میکنه که با پایان دادن به تمام چیزی که حماس داره، چه تونل ها، چه نیروهایی که وجود داره، چه زنده یا مرده گروگان ها رو برگردونه، داره ادامه میده این جنگ و فشارهای داخلی نمیتونن تصمیم نتانیاهو رو عوض کنن. ولی به نظر من چیزی که برای من شخصا که خاورمیانه رو داریم تعقیب میکنیم مهم بود در این تظاهرات زیادی که در اسرائیل دیدیم اینه که چطور در یک کشوری که همیشه میگیم اسرائیل یک کشور دموکراتیک در منطقه این رو ثابت کرد. این اعتراضات چیزی که دیدیم تمام این چند هزار نفری که در خیابان‌ها بودن هیچ وقت نشیدیم کسی بیاد بگه این اشخاص از طرف دولت‌های خارجی مزدور شدن یا علیه امنیت ملی هستن یا خائنین هستن، بلکه در مورد نظرات مختلف این کشور داره صحبت میشه. فشاری که به دولت وارد شده، نتانیاهو مجبور بیاد صحبت کنه، توضیح بده چرا نمیخواد از این کریدور بکشه بیرون، یا اینکه فشارهایی که وجود داره، دو قطبی که در جامعه وجود داره. تمام این داره نشون میده که با تفاوتی که اسرائیل با تمام کشورهای منطقه مخصوصا عربی داره که میدونیم کشورهای عربی با اینکه تماما دارن از فلسطین حمایت میکنن، تا الان ندیدیم هیچ کی از این کشورها مردمش آزادانه بتونن بیان در خیابان و حمایت کنن از مردم فلسطین. در ایران هم میدونیم خب داستان چیز دیگری است. خانم برادوس خیلی کوتاه اگر بفرمایید، نمیخوام خیلی از موضوع دور بشم، ولی خب به هر حال بخشی از دلیل عدم واکنش ایران به ترور هنیه گفته میشد دست کم به خاطر مذاکرات آتش بس هست. اگر به نتیجه نرسه چقدر فکر میکنید که ممکنه شاهد شروع یک جبهه جدید هم باشیم با واکنش احتمالی ایران؟ دلیلش اینکه یادتونه گفتم توضیح دادم که جمهوری اسلامی میخواد که از این آتش بس به عنوان یک موضوع استفاده کنه که بگه به خاطر آتش بسه که من انتقام خون هنیه رو نگرفتم یا تجاوز به خاک ایران رو نگرفتم. ولی میدونیم که موضوع این نیست. جمهوری اسلامی الان هیچ قدرتی نداره که بخواد جنگی رو شروع کنه علیه اسرائیل، چون که میدونه انتقام گرفتن هنیه یعنی حمله به اسرائیل و حمله‌ای که میتونه عواقب شدیدتر و بدتری برای جمهوری اسلامی داشته باشه. برای همین هم هست همونجوری هم که قبلا هم گفته بودم انتقام سخت هنیه هم دیگه رفت به کارنامه انتخاب سخت قاسم سلیمانی برای جمهوری اسلامی که الان هم در هفته بعدی در سازمان ملل سعی خواهد کرد که به نظر من پشت درهای بسته با مقامات آمریکایی و اروپایی یک نشست‌هایی داشته باشه که به مذاکرات برگرده یا فشارها یا تحریم‌های بر روی جمهوری اسلامی کمتر کنه. ممنونم از شما. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از ویرجینیا. اسوسییتد پرس با استناد به تحقیق کارشناسان نظامی میگه دقت موشک‌های بالستیک ساخت جمهوری اسلامی که ادعا میشه نقطه زنن از آنچه که قبلا تصور میشد بسیار کمتره. جمهوری اسلامی حدود 6 ماه پیش ده‌ها موشک و پهپاد به اسرائیل پرتاب کرد و بررسی عملکرد بخشی از موشک‌های شهاب 3 نشون داده این موشک‌ها که به پایگاه هوایی نواتیم در جنوب اسرائیل اصابت کرد حداقل 1200 متر خطا داشته. بعضی از این موشک‌ها هم یا در زمان پرتاب دچار نقص شدن یا حین پرواز سقوط کردن. یکی از پژوهشگران گفته بررسی حمله موشکی ایران به اسرائیل نشون میده تهران توانایی محدودی برای حمله به اسرائیل داره. شاهین سمیعی، کارشناس امنیت ملی از ویرجینیا با ماست. آقای سمیعی، چقدر به نظرتون این تحلیل دقیق است با توجه به اینکه خب بسیار از این موشک‌ها نتونستن وارد حریم هوایی اسرائیل بشه؟
با درود به شما مردم عزیز ایران. تحلیل درستی است، برای اینکه ببینید وقتی که جمهوری اسلامی از یک طرف میاد همین موشک عماد خودش رو به کشورهای بین المللی ارائه میکنه و میگه حوزه خطای 50 متری داره، در صورتی که عملکرد اونها نشون داده که حداقل حوزه خطاشون 500 متری بوده، نشانگر این هست که توانمندی ساخت یک موشکی که بتونه عملگرا باشه و بتونه قدرت تخریبی داشته باشه رو ندارن. جمهوری اسلامی به نظر من سعی کرده که از این گندگویی ها استفاده بکنه که بخواد حداقل در ذهن کشورهای غربی این رو جا بندازه که ایران توانایی تعداد زیادی موشک داره و به خاطر دست داشتن به موشک های تعداد بالا میتونه قدرت تخریبی رو ایجاد بکنه. در صورتی که در عمل ما دیدیم جمهوری اسلامی بیش از 170 تا پهپاد و 130 تا موشک به اسرائیل زد، 2 یا 3 تاشون فقط در برخی مناطق اسرائیل فرود اومدن، اون هم قدرت تخریبی آنچنانی نداشتن. این گزارش اسوسییت پرس به ما نشون میده که جمهوری اسلامی اون چه که تبلیغش رو کرده با اون چه که تونسته به معرض نمایش بگذاره بسیار فرق میکنه و این یک ضعف آبرو برای جمهوری اسلامی مجددا هست. ولی آقای سمیع، آیا این تمام توان موشکی جمهوری اسلامی بود؟ چون بعضی از مقامات جمهوری اسلامی گفتن ما تمام توانایی هامون رو به نمایش نذاشتیم در اون حمله. اتفاقا نکته جالبی رو اشاره می‌فرمایید، برای اینکه جمهوری اسلامی از موشک‌های متعددی استفاده کرد. یه عده‌ایشون که خب پهپادها که زمان زیادی طول می‌کشید تا به هدف برسن، ولی موشک‌های دیگرشون بود که میگفتن فقط بین 20 تا 30 دقیقه وقت نیاز داره و موشک‌های عماد و همین شهاب 3 مدل شهاب 3 که میگفتن زمان اونچنانی نیاز نداره و در ظرف چند دقیقه میتونه به هدف برسه. ولی با همه اینها به خاطر فاصله جغرافیایی طولانی که دارن نتونستن اینها قدرت تخریبی داشته باشن و حتی از ضعف ساختاری برخوردار بودن. پس اون چه که جمهوری اسلامی بلوفش رو میزنه در واقعیت وجود نداره و الان این گزارش هم داره به ما نشون میده که تخمینها در مقابل جمهوری اسلامی نشانگر این هست که جمهوری اسلامی در حقیقت یک ببر کاغذی است. ولی حالا کیفیت موشک‌ها رو به کنار بذاریم، کمیتشون هم مهمه، اینطور نیست؟ یعنی وقتی حالا اسرائیل بالاخره کشور بسیار پیشرفته است ولی در مقابل بسیاری از تهدیدات دیگر منطقه اگر حجم زیادی از موشک رو بخوان پرتاب بکنن بالاخره قدرت تخریب قابل توجهی دارن، نه؟ این احتمالش هست، اما مسئله اصلی اینجاست که چه مقداری همپیمانان اسرائیل چه در منطقه چه فرای منطقه به یاری اسرائیل بیان. همونجوری که دیدیم در موشک پرانی هم که جمهوری اسلامی انجام داد، حتی اردن هم به یاری اسرائیل آمد و بسیاری از موشک‌ها رو نابود کرد. پس این نشان دهنده این هست که حتی اگر ما کیفیت رو هم در نظر نگیریم و فقط کمیت و تعداد موشک‌های جمهوری اسلامی رو در نظر بگیریم، باز اون همبستگی منطقه‌ای هست که قدرت تخریبی جمهوری اسلامی رو بسیار متزلزل خواهد کرد و اینجاست که من فکر می‌کنم این گفته‌های فرماندهان نظامی جمهوری اسلامی فقط و فقط مصرف داخلی داره. ممنونم از شما. شاهین سمیع، کارشناس امنیت ملی از ویرجینیا. مسعود پزشکیان میگه او درباره مشکلات اقتصادی فعلی کشور بی تقصیره و دولتش در واقع وارث این اوضاع بده. مسعود پزشکیان با تاکید به لزوم مداخله در اقتصاد کشور این اقدام رو جراحی اقتصادی یاد کرده. آقای پزشکیان گفته از اونجا که نمیشه کسی رو بدون رضایت به اتاق عمل برد، رضایت مردم برای اجرای برنامه‌های اقتصادی به گفته او اصله. مطمئناً اگه مردم بدونن مصلحتشون اونه اجازه میدن که اون وقت جراح درستی هم خودشون هم میدن به دست جراح درست، نمیدن جراحی که از راه رسیده بدن عملش کنن. حالا باید ما اون کار رو بکنیم، جراح رو پیدا کنیم، مردم رو آگاه بکنیم که چه مداخلاتی باید انجام بگیره و طبیعتاً باید در خیلی از قسمت‌هایی که هست یه جراحی‌هایی انجام بدیم تا بتونیم کشور رو از این وضعیتی که توش قرار گرفتیم بیاریم بیرون. هم از شما کمک می‌خوایم که کمکمون بکنید، هم از مجلس محترم که تا حالا کمک کردن، همراه بودن
حتما، چون با همدلی و همراهی میتونیم این کارا رو بکنیم. دعوا بکنیم، ما بخوایم جراحی بکنیم، جراحی بکنی گیر بدن گیر پیدا میکنی. مثلا بالاخره چرا این مریض داد میزنه؟ خود داد میزنه، عملش کردم، چیکارش کنم؟ چرا مثلا تو آی سی چرا نمیذاری برم مریض رو ملاقات کنم؟ خود نمیشه ملاقاتش کرد بری. یعنی اگر ما بخوایم جراحی بکنیم بالاخره باید همه اون سیاستمداران و مدیران و مسئولین دست به دست هم بدیم و بگیم باید این کارو بکنیم. نگیم فردایی که چرا فلانجا مثلا اینجوری شد. خب اگه این کارو بکنیم یه جاهایی یه مشکلاتی پیش خواهد اومد. هم مردم عزیز ما، هم سیاستمداران، قانونگذاران، مجریان، قاضیان، ناظران، همه با هم دست به دست هم بدیم، ولی بدانیم که کجا میریم. انشالله این کارو با کمک شما، با کمک مجلس، با قوای قضاییه پیش خواهیم برد. احمد علوی، استاد دانشگاه و اقتصاددان از استکهلم با ما. آقای علوی، مشخصه که منظورشون از جراحی افزایش قیمت‌ها، آزاد کردن برخی از قیمت‌ها از جمله حامل‌های انرژی هست. حالا اگر همون اصطلاح رو ازش وام بگیریم، به نظرتون این بیمار اقتصاد ایران زیر این جراحی بهبود پیدا میکنه یا اکسپایر میشه؟ خب چند نکته اینجا وجود داره. تشبیه مفاهیم اقتصادی در عالم پزشکی یک امر ناموجهیه. هیچ اقتصاددانی رو شما نمیتونید پیدا کنید، چون اقتصاد یه علمه، ترمینولوژی خودش رو داره، زبان خودش رو داره، روش شناسی خودش رو داره و البته تئوری ها و نظریه های خودش. این مطالبی که ایشون میگه با این دانش و مختصاتی که خدمتتون گفتم نمیخواند. حالا بپذیریم سخن ایشون رو. ایشون مدعی است که اگر بیماری خواست که فرزند جراحی بشه، خب باید پذیرفت. اگر ملاک خواست مردم رو همین به اصطلاح انتخابات بده، من تاکید میکنم رو کلمه به اصطلاح انتخابات بدانیم، خب طبیعتاً بیش از نصفی از مردم در رأیگیری ولایی شرکت نکردن. خب این معنیش اینه که این حاکمیت، این دولت اون سرمایه اعتماد اجتماعی رو در اختیار نداره که دست بزنه به یک تحولاتی با این میزان کم سرمایه اعتماد اجتماعی. تازه بحث پزشک می شود. خب قاعدتا وقتی از متافور یا تشبیه پزشکی ما استفاده می کنیم، اینجا یک به اصطلاح فرد یا افرادی که تخصص دارن، توانایی دارن، این تواناییشون رو مردم آزمودن و اعتمادی بهش دارن. حالا اینکه معلوم نیست این پزشک کیست اصلا اینجا. اگر منظور این دولت است یا حاکمیت است، این نشون داده در بیش از 4 دهه که کمترین اهلیت رو نداره برای تحولات اقتصادی. تجربهش رو ما می‌بینیم. خب اگر نگاهی بیاندازیم به برنامه‌های 5 ساله توسعه، به مقصد نرسیدن، باز به گفته خود مقامات حاکمیت. بنابراین اینجا اگه بخوایم باز در قالب زبانی که پزشکیان به کار میبره اون متافور یا به اصطلاح مثال تشبیهی رو استفاده کنیم، اینجا نه پزشکش پزشکه و نه اینکه اون بیماری که وجود داره اعتمادی داره به این پزشک. بنابراین کل این ساختار این تشبیه به هم میریزه و اعتبار خودش از دست میده. آقای علوی، خیلی اوقات در حرف دست کم مقامات جمهوری اسلامی به خصوص بر اساس اصولی مثل اصل 40 به نظر میاد که حامی اقتصاد لیبرال و باز هستند، ولی در عمل میبینیم که باز اقتصاد ایران بخش بزرگیش دولتی است و دولت متولی اینه که کجا سوبسید بدن، کجا تعرفه بذارن، چه کسی برنده باشه، چه کسی بازنده باشه. چرا یک بار برای همیشه به طور کامل اقتصاد ایران رو باز نمی‌کنن؟ اینجا باید توجه داشت اون باز تفسیر اصل 44 قانون اساسی بارها و بارها به اصطلاح به آزمون گذاشته شد و موفق نبود. حالا چرا؟ از قضا اون زمانی که اقدام کردن به این قضیه محققانی بودن و از جمله خود من معتقد بودیم که این نشدنی است. چرا؟ برای اینکه مقدمه هر تحولی در عرصه اقتصادی و بردنش به سمت اینکه خصوصی سازی واقعی باشه میباید ابتداءً آزادی‌های سیاسی باشه، یه بخش خصوصی قدرتمندی باشه و البته این بخش خصوصی میبایست بتواند تصمیم بگیره سرمایه‌اش رو در ایران به کار بگیره. حال اینکه ما می‌بینیم سرمایه از ایران فرار میکنه، اون بخش خصوصی هم جرئت نمیکنه سرمایه گذاری بکنه و در عوض اون چیزی که ما دیدیم و تجربه شد خصولتی سازی بود. یعنی خود اعضا مقامات
مقامات بالا رتبه حاکمیت که هم قدرت داشتن، هم ثروت داشتن، هم رانت ارتباطات و اطلاعات داشتن، اونها بلعیدن اقتصاد ایران رو. خب حالا سوال این است که آیا شرایط دگرگون شده؟ به هیچ وجه. اتفاقا برعکس بدتر شده، به این معنا که اگر 20 سال پیش 15 سال پیش این باندهای مافیایی که اقتصاد ایران رو در اختیار دارند الان اینها تجربه نداشتن یا پول نداشتن یا امکانات نداشتن، در این دوره چنان فربه شدن اگر هر خصوصی سازی بشه باز اینها اون بخش باقی مانده اقتصاد ایران رو خواهند بلعید. و البته باید توجه داشت که اساساً به اصطلاح مقدمه و پیش زمینه هر نوع خصوصی سازی یک تحول در عرصه سیاسی و حکمرانیه. یعنی چی؟ یعنی این نگاهی که ولایت مطلقه رو سوار کرده بر سیاست و اقتصاد ایران بر نمیتابد هیچ گونه به اصطلاح خصوصی سازی رو. چرا؟ برای اینکه وقتی ما بحث میکنیم از ولایت مطلقه فقیه، این به این معنی است که میتونه سرک بکشه به همه جنبه‌های اقتصادی. حال اینکه اون چیزی که اسمش رو شما میذارید لیبرالیسم اقتصادی درست در مقابل اینه. نگاهی بیاندازیم به پیدایش، پویش و البته توسعه لیبرالیسم در انگلستان، در کشورهای دیگه، میبینیم که نگاه لیبرالیستی اساساً مایل هست که دولت رو به عنوان شر ضرور ببینه و اون رو کوچک و کوچکتر بکنه. حال این که نهادهای ولایی از قضا فربه و فربهتر میشن، بنابراین امکانی وجود نداره، نه به لحاظ سیاسی، نه به لحاظ اجتماعی، نه به لحاظ اقتصادی، برای اینکه اقتصاد ایران آزادسازی بشه. حرفش شده منتها در عمل برعکسش. از طرف دیگه خب هزینه‌های سیاسی هم بعضی اوقات دادن، به خصوص با افزایش قیمت بنزین. آبان 98 هنوز خاطرش برای بسیاری زنده است. چقدر فکر می‌کنید که این نگرانی برای دولت پزشکیان وجود داره که به خصوص با افزایش قیمت بنزین شاهد تظاهرات و اعتراضات جدیدی بشن؟ خب تجربه کشورهای دیگه و تجربه خود ایران نشان میده که حاکمیتی که سرمایه اعتماد اجتماعی رو نداره، وقتی نهادهای مردم بنیاد جامعه مدنی فعال نیستن، طبیعی است که یک شکافی وجود داره بین دولت و اون شهروندان. این شکاف باید به وسیله جامعه مدنی و سازمان‌های مردم نهاد پر بشه. این سازمان‌ها، این جامعه سرکوب شدن، رسانه‌ها سرکوب شدن. بنابراین مردم چطوری میتونن قانع بشن که این راه حلی است که مشکل رو حل میکنه؟ بنابراین خود حاکمیت بوده که از قضا مانع این شده که مردم مشارکت سیاسی داشته باشن، مشارکت اجتماعی داشته باشن، مشارکت اقتصادی داشته باشن و خودشون تصمیم بگیرن که بله الان باید قیمت‌ها فرضاً شناور بشه در عرصه فرض کنیم سوخت یا اقلام دیگه. حال اینکه وقتی اجازه داده نشه به مردم که خودشون تصمیم بگیرن، پارلمان خودشون نداشته باشن، دولت خودشون نداشته باشن، به هر حال این سیاست‌ها به جایی نمیرسه. نگاهی بیاندازیم به تازه اون آخرین آمار مربوط به رأیگیری مجلس. این مجلسی که به هر حال 8% گفته میشه یا خب اون هم توش تقلب بوده، رأیسازی بوده، با این سرمایه نازل اعتماد اجتماعی و این رأیگیری که باز اگر اینا رو ملاک بگیریم، چطور میخواد به مردم بقبولانند که این سیاست‌های درستی است و اساساً بر اساس آموزهای اقتصادی یک حاکمیت استبدادی مذهبی رانتی اولویت مردم در نگاهش ندارن، بلکه منافع حاکمیت هست بر اساس نظریه‌های اقتصادی که به دلیل اون جایزه نوبل گرفتن. و بنابراین هر تحولی که بشه در نهایت سودش به جیب حاکمیت و نهادهای اون میره و زیانش البته متوجه مردم خواهد بود. ممنونم از شما احمد علوی، استاد دانشگاه و اقتصاددان از استکهلم با ما. وزارت خارجه ایران سفیر استرالیا رو به دلیل انتشار پستی در اینستاگرام سفارتخانه این کشور احضار کرده. این پست که یکشنبه اول سپتامبر به مناسبت روز همبستگی با دگرباشان استرالیا منتشر شده، حاوی تصاویری از سفیر و همکاران او با لباس‌ها و نشانه‌هایی به رنگ بنفشه و متن اون در حمایت از جامعه دگرباشان نوشته شده. برخی رسانه‌های جمهوری اسلامی هم پست سفارت استرالیا رو توهین‌آمیز دونستن و خواستار اقدامات دیپلماتیک لازم شدند. حسین علیزاده، دیپلمات پیشین و تحلیلگر مسائل بین‌الملل از لندن با ما. آقای علیزاده، اصلا چقدر مرسوم و معمول هست که در یک کشوری مثل جمهوری اسلامی که میدونیم حقوق همجنسگرایان رعایت نمیشه، سفارت یک کشور دیگری دست به چنین اقدامی بزنه؟ خب معمول و متعارف نیست. معمولا سفرا
یا سازمان‌های خارجی حساسیت‌های کشور میزبان رو رعایت می‌کنن. منتها در این مورد توجیه سفارت استرالیا این هستش که خب در کشورشون اول سپتامبر روز برای LGBT ها هستش، همه به یک گونه‌ای مشارکت میکنن. ایشون هم اومده در این مسئله مشارکت کرده و قصد هنجار شکنی در نظام حاکم در ایران رو نداشته است و این به خوبی به وضوح کاملا روشن هستش که او داره با هممیهنان خودش رو مثل اینکه فرض کنید یک روز ملی در کشورشون هست، همه جشن میگیرن، سفارتشون هم در تهران میان، در وبسایتشون اون چیزی به نام جشن رو میگذاره. بنابراین قصد هنجارشکنی من نگاه کردم حساب‌های شبکه‌های اجتماعی استرالیا در کشورهای دیگر منطقه، در امارات متحده عربی، در عربستان سعودی، در بعضی دیگر از کشورهای مسلمان منطقه ندیدم پست‌های مشابه بذارن. چقدر فکر می‌کنید که خصومت با ایران باعث میشه که در اقدامات این چنینی آرامش خاطر بیشتری داشته باشن؟ ببینید قطعاً مسئله موضوع شخصیه، یعنی اراده به اراده سفیر برمیگرده. یک سفیری در یک کشوری این تصمیم رو میگیره، میگه من که هم میهنان خودم میخوام مشارکت بکنم، یه سفیر دیگه هم استرالیا در کشور دیگه این کار رو نمیکنه. مثلا شما دیدید سفیر بریتانیا در تهران خیلی اکتیو به زبان فارسی کباب و غذا خوردن فارسی رو تبلیغ میکنه، خب سفیر دیگه شون در یک کشور دیگه این کارا رو انجام نمیده. البته اون سفیر بریتانیا بسیار در راستای فرهنگ فارسی داره این کارها رو انجام میده. این سفیر استرالیا با هنجارهایی که در ایران حاکم هست چنین کاری رو نکرده، اما به نظر من نمیاد که قصد او توهین یا هنجار شکنی باشه و بنابراین وزارت خارجه ایران آمده او رو احضار کرده که چی؟ که شما چرا با کشور خودتون به اصطلاح همصدایی و همنوایی کرد. حالا نکته جالب اینجاست، نکته خیلی جالب اینجاست که اگر ما این حق رو میدهیم به سفیر استرالیا که هم نوا با کشور خودش یه چیزی رو جشن بگیره، همین اتفاق مشابه اتفاق چند هفته اخیر رخ داد که سفیر ایران در اتریش پیامی رو در توییتر، حتی در وبسایت سفارت هم نه، در توییتر، یعنی یک فضای کاملا شخصی یک انسان، پیامی در توییتر گذاشته بود و در اونجا پرچم حزب الله لبنان را هم گذاشته بودند. سفیر ایران هم احضار شد به وزارت خارجه اتریش. به چه دلیل؟ اتریش گفتش که حزب الله لبنان یک نهاد تروریستی محسوب میشه، شما نماینده دولتی هستید نزد ما و شما آمدید هنجار شکنی کردید. دقیقاً همین وضعیت حاصل شده. اتفاقاً کمی هم ضریبش کمتر بود چون در محیط فضای توییتر این کار رو کرده بود، نه در فضای وبسایت سفارت ایران و او هم احضار شده بودش. الان اگر ما بخوایم اینجا حق بدهیم به آقای سفیر استرالیا که یک کار معمولی انجام داده، قصد هنجار شکنی نداشته است و احضار بیجا بوده است، عیناً این رو باید متناظر بدانیم در قصه سفیر جمهوری اسلامی در اتریش که او هم قصد هنجار شکنی نداشته، او هم یه همدلی داره با حزب الله لبنان، پس بنابراین چرا احضار شده. حالا من یه نتیجه گیری کنم. ببینید این وضعیتی که دو تا مثال خیلی مشابه هم زدن دیگه، این وضعیتی که آیا باید احضار بشود، آیا نباید احضار بشود، آیا این هنجار شکنی است، آیا هنجار شکنی نیست، این در واقع برمیگرده به این که ما فاقد استانداردهای تعریف شده هستیم برای چنین مواقعی. یعنی موضوع حقوقیه. یعنی چی؟ یعنی نگاه کنید، شما در کشور انگلستان نشستید، مرزها دریده شده، شما در انگلستان هستید اما برای فیلیپین پیام دارید میفرستید. شما دارید در این محیط از آیا استاندارد دولت بریتانیا رو دارید میشکنید؟ الان روزانه همه ما در هر کشوری هستیم برای همه جا خیلی حرفا میزنیم، حرف دلمون میزنیم که اون تو اون کشور خیلی قانونی نیست ولی داریم حرفشو میزنیم، مگر اینکه مثلا موضوعات تعریف شده ای باشه، مثل مسئله تروریسم، مثل مسئله قاچاق اسلحه، قاچاق کودکان و از این موارد هر جای دنیا باشه در مقابلش میایستن. اما اینجا که
مسئله در مورد سفیر استرالیا، موضوع LGTB هست، در مورد سفیر ایران، حزب الله لبنان هستش، داره یک اظهار نظر همدلی شخصی خودش رو میکنه. این به نظر من موضوع رو اینجا پاسخ من اینجاست که آیا مسئله رو سیاسی ببینیم یا مسئله رو حقوقی ببینیم. اگر سیاسی ببینیم به نظر من دولت جمهوری اسلامی موضوع رو سیاسی دیده است که سفیر رو احضار کرده. دولت اتریش هم موضوع رو سیاسی دیده است که سفیر جمهوری اسلامی رو احضار کرده. اما اگه موضوع رو واقعا از سیاسی ببریم که بگذاریم بستر کار حقوقی، در موضوع حقوقی به نظر میرسه که ما قوانین حقوقی در این خصوص مسائل نداریم و چون نداریم سوء تفاهم ما بالا میگیره و اتفاقا همین موضوعات موضوع خوبی، زمان خوبی رو فراهم میکنه که تعریف بشود که آیا اگر سفیری همدلی کرد با کشور خودش، قصد انجام شکنی نداشته، با استفاده از پلتفرم‌های جهانی، آیا این کار غیر حقوقی کرده، این میبایستی تعریف بشه. چون تعریف حقوقی در این خصوص وجود نداره، اون سوء تفاهم‌های سیاسی هم ایجاد میشه. مثال زدم هم از این و هم از اون سو. ممنونم. حسین علیزاده، دیپلمات پیشین و تحلیلگر مسائل بین‌الملل از لندن. اسوشیتد پرس میگه دست کم 12 مهاجر روز سه‌شنبه در پی واژگونی قایقشون هنگام تلاش برای عبور از کانال مانش جان باختند. مقامات فرانسوی گفتن این قایق واژگون شده، دست کم 65 سرنشین داشته. بر اساس آمار سازمان بین‌المللی مهاجرت از ابتدای سال جاری تا به حال دست کم 30 مهاجر در تلاش برای عبور به بریتانیا جان باخته یا مفقود شدند. طبق داده‌های وزارت کشور بریتانیا فقط در 7 روز گذشته 2109 مهاجر تلاش کردند با قایق‌های کوچک از کانال مانش عبور کنند. همکارم رازی دانش از استودیوی ما در واشنگتن با ماست. رازی، چه بیشتر میدونیم در مورد این قایق و سرنوشت مهاجران؟ بله فرداد، واقعا حادثه هولناکی بود. وزیر کشور فرانسه ساعتی پیش رفت به این محلی که قایق در اونجا به ساحل رسیده بود و اونجا گفت که آماری رو که اعلام کرد، گفت 51 نفر رو ما تونستیم از آب بیرون بکشیم، ولی 10 نفر از کسانی که کشته شدن زن بودن. BBC میگه یکی از این زنانی که کشته شده در این حادثه باردار بوده. از بین تمامی افراد کشته شده 3 نفر اونها کودکان خردسال بودند و در مجموع کودکان خردسال دیگری هم در بین افرادی که از قایق بیرون افتادن نجات پیدا کردن. اما هنوز وزیر کشور فرانسه ساعتی پیش داشت میگفت که هنوز 2 نفر دیگه نامعلوم هستند و ما در حال جستجو برای پیدا کردن اونها هستیم. این قایق که با افراد خیلی زیادی پر شده بوده، یکی از مقامات محلی فرانسه گفت که اکثر این افراد آفریقایی بودند و اهل کشور اریتره بودند. رئیس شورای پناهندگان فرانسه هم چند لحظه پیش میگفت که به جای اینی که شما سازوکارهای محکمی رو و زدوبندهای سفت و سختی رو برای جلوگیری از ورود این مهاجرا تنظیم بکنید، بهتره که برای اونها کانال و مسیر بهتری رو تنظیم بکنید که اونها این راههای ناامن رو برای رسیدن به اروپا و برای رسیدن به بریتانیا در پیش نگیرن. ولی متاسفانه این اتفاق افتاد و هنوز که هنوزه از سرنوشت 2 نفر از این افراد هیچ خبری نیست. بله، ممنونم از تو. همکارم رازی دانش از استودیوی ما در واشنگتن. با نزدیک شدن انتخابات ریاست جمهوری آمریکا، کامالا هریس و دونالد ترامپ 2 گزینه اصلی رای دهندگان آمریکا برای مرحله سرنوشت ساز در کارزار انتخاباتیشون آماده میشن. CNN میگه هر دو نامزد توجهشون رو به ایالتهای کلیدی معطوف کرده و همزمان برای مناظره هفته آینده در شبکه ABC آماده میشن. کارزار هریس در 2 روز اخیر مجموعی از برنامه‌های مرتبط با روز کارگر رو در ایالت‌های مهم برگزار کرده و در مقابل ترامپ هم قرار فردا در یک گردهمایی مردمی در پنسیلوانیا شرکت کنه. مریم رحمتی خبرنگار ما از نیویورک به ما پیوسته. مریم، همه نگاه‌ها به مناظره هفته آینده است. 2 کارزار الان کجا قرار گرفتن؟
داریم نزدیک میشیم، تقریبا 2 ماه مونده به انتخابات ریاست جمهوری آمریکا و همونطور که تو گفتی این رقابت‌ها وارد مرحله جدید و حساسی شده. معاون رئیس جمهور آمریکا کامالا هریس و دونالد ترامپ رئیس جمهور سابق ایالات متحده آمریکا در حال آمادگی هستند فرداد برای این مرحله جدید و به شدت حساس در انتخابات 2024. هریس و ترامپ هر دو در حال حاضر تمام تمرکزشون بر روی ایالت‌های کلیدی هستش، مخصوصا این که قرار هست این مناظره انتخاباتی در 10 سپتامبر یعنی هفته آینده برگزار بشه. در روزهای اخیر کامالا هریس بیشتر کارزارهای انتخاباتی مرتبط با روز کارگر رو در ایالت‌های مهم برگزار کرد. در سخنرانی که دیروز در جمع اعضا و رهبران اتحادیه‌ها در دیترویت داشت از جنبش کارگری تمجید کرد و در پیتسبورگ پنسیلوانیا هم رئیس جمهور جو بایدن به هریس پیوست و گفت که هر کاری که در توانش هست رو انجام خواهد داد تا هریس پیروز انتخابات پیش روی ایالات متحده آمریکا باشه. استراتژی که در حال حاضر کامالا هریس در پیش گرفته این هستش که به طبقه کارگر و متوسط ایالات متحده آمریکا بیشترین توجه رو داره و همچنین آزادی‌های اساسی مخصوصاً پایان خودخواسته بارداری و همچنین قوانین حق رأی و دیگر آزادی‌های اجتماعی رو داره سردر شعارهای خودش در این کارزارهای انتخاباتی قرار میده. اما در اون طرف داستان در کمپین انتخاباتی رقیب او دونالد ترامپ هم در این روزها خبرهای زیادی داشتیم، چنانچه که گفته میشه در کمپین دونالد ترامپ استراتژی این هست که دونالد ترامپ بر اساس همون شخصیتی که داره حملات شخصی خودش به کامالا هریس رو ادامه خواهد داد. یکی دیگر از استراتژی‌هایی که در پیش داره این هستش که از کارکرد کامالا هریس در 4 سال گذشته در کاخ سفید در کنار جو بایدن انتقاد خواهد کرد دونالد ترامپ و اینکه چطور او در امنیت مرزها و همچنین امنیت عمومی ناموفق بوده و همچنین حملات شخصی دیگری که ما در هفته‌های گذشته هم فردا شاهدش بودیم. همچنان موضوع این که در مورد اتهامات دخالت در انتخابات 2020 جدیداً دونالد ترامپ چی گفته، اینکه در روز یکشنبه گفته بود که او کاملاً حق خودش میدونسته که در این انتخابات دخالت بکنه. واکنش‌های زیادی در رسانه‌های آمریکا بود، همچنین در میان مقامات آمریکایی. به هر حال 2 روزه که دونالد ترامپ از انظار عمومی و رسانه‌ها مخفی مونده، اما قرار هست که فردا دوباره در یک کنفرانس خبری حاضر بشه. فرداد نظرسنجی ها چی میگن مریم؟ الان کدومشون پیشتازی داره میکنه؟ به شدت نزدیک هست فرداد. چندین نظرسنجی جدیدی که ما در هفته گذشته شاهدش بودیم این هستش که در خیلی ایالت‌های کلیدی دونالد ترامپ و هریس با هم رقابت بسیار تنگاتنگی دارن، اما در پنسیلوانیا دونالد ترامپ از کامالا هریس پیشی گرفته و جلو هست که یکی از مهمترین ایالت‌های کلیدی در انتخابات پیش رو هست و میتونه تعیین کننده باشه. اما باید منتظر نظرسنجی‌های جدید باشیم. در سال 2016 ما دیدیم که نظرسنجی‌ها اون چیزی رو که نشون میدادن برای هیلاری کلینتون کاملا برعکس از کار در اومد. به همین دلیل در حال حاضر این نظرسنجی‌ها نمیتونن واقعیت اون چه که مردم آمریکا قرار هست انتخاب بکنن، اون کسی رو که انتخاب بکنن نشون بدن. اما رقابت همچنان تنگاتنگ است. اما مناظره انتخاباتی دونالد ترامپ و کامالا هریس بسیار تعیین کننده خواهد بود. ممنونم از تو همکارم مریم رحمتی از نیویورک با ما، و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. برنامه رو با تصاویری زنده از مرز اسرائیل و لبنان به پایان میبریم که در روزها و هفته‌های اخیر شاهد تنش‌های بسیار زیادی بوده.